پرسیدم واکنش شما به ابراز علاقه یک نفر چیه؟ این سوال جزو معدود سوالاتی بود که جوابایی که انتظار داشتم رو نگرفتم. انگار که آدم‌ها حتی از صحبت در مورد این موضوع خجالت میکشن یا در مقابلش جبهه دارن. البته چند تا جواب هم قابل تحمل بودن. یکی از دوستان گفته بود که منطقی باهاش صحبت میکنم که به احساسات هم احترام بذاریم، ولی نمیتونم این علاقه رو بپذیرم. یا اینکه بهش میگم که بیا به خودمون زمان بدیم تا ببینیم احساساتمون واقعیه یا نه. یه دوست دیگه گفته بود اگه ببینم که نمیشه رابطه پایدار داشته باشم تشکر میکنم از ابراز علاقش و محترمانه میگم که به فلان دلیل نمیشه با هم باشیم. و یک جواب دیگه هم این بود که کاملا گوش میدم به جزئیات حرفاش و اگر مورد پسند من هم باشه میپذیرم و در غیر این صورت محترمانه دلایلم رو میگم و تموم میکنم. حالا میخوام بگم وقتی یک نفر به شما ابراز علاقه میکنه، اومده گارد درونی خودش رو پایین آورده تا شانسش رو برای بودن در کنار کسی که در نگاه اول و بدون شناخت کافی فکر میکنه میتونه لحظات خوبی باش داشته باشه رو امتحان کنه. چه این تعامل به جایی برسه و چه نرسه و چه شما شرایطش رو داشته باشید و چه نداشته باشید، محترمانه برخورد کردن هم از طرف خانم‌ها و هم از طرف آقایون حداقل کاریه که باید انجام بدیم. اینکه با رفتار و کلاممون کسی رو تحقیر یا تخریب کنیم باعث میشه خیلی چیزا در درون اون آدم بشکنه. پس فارغ از هر نتیجه‌ای با کسی که ابراز علاقه میکنه محترمانه و قاطع برخورد کنیم.